خب عزیزای دلم، میریم سراغ جواهردوزی کار. من گل و برگ قسمت بالا رو انجام دادم، یک سری توضیحات روی کار به شما میدم، بعد میریم سراغ دوخت قسمت پایین. همونطور که میبینید دور تا دور گل من به روش ساقه دوزی با منجق انجام شده. ببینید چیزی که مهم هست این هست که شما بیای لبه کارتون رو یه دوختی بزنید که این اپلیکه ها فیکس بشه کاملا روی کارتون و لبه اپلیکه ها مشخص نباشه. من برای گل از منجق استفاده کردم و ساقه دوزی که هم یه دوخت خیلی ساده است و هم دوخت خوشگلیه. حالا شما با توجه به طرحتون میتونید از سنگ متری استفاده کنید، از ملیل شکسته به روش ساقه دوزی استفاده کنید، یا حتی ترکیبی از اون دوختایی که دوتا منجق بودی کریستال سایز 2 وسط دوباره دوتا منجق به روش ساقه دوزی استفاده کنید. تنوعی که داره دوخت زیاده و انتخابش با شماست. با توجه به طرحتون، با توجه به لباستون، رنگبندی کارتون و متریال موجودتون میتونید کار کنید. من برای ساقه ها از سنگ متری استفاده کردم. بریم سراغ شروع دوخت و دوز طرح پایینمون. برای گل من از ساقه دوزی استفاده کردم و میام سوزنم رو به صورت دولا نخ میکنم. از سوزن سایز 10 استفاده کردم. نخمم تناسب رنگی داره با رنگ لباسم. به صورت دولا سوزنم رو نخ میکنم و شروع میکنم به دوخت ساقه دوزی قسمت دور تا دور گلم. خب ساقه دوزی همونطور که قبلا هم آموزشش رو داشتیم یه دوخت بسیار ساده ایه. ضمن اینکه دوخت ساقه دوزی از قسمت بالا به پایین خیلی راحت تر انجام میشه. شما باید دوخت هاتون رو هوشمندانه انتخاب کنید، یعنی به راحت ترین و سریع ترین روش باید بتونید دوخت رو روی کار بزنید. من از منجق شیشه‌ای که داخلش نقره‌ای هست استفاده کردم. به این ترتیب یه تعداد منجق رو داخل سوزنم میندازم. من از 5 تا منجق استفاده کردم. حالا شما میتونید این تعداد رو بیشتر هم بکنید، ولی چون طرح من خیلی بزرگ نیست ترجیح دادم با این تعداد کار کنم. منجقا رو میبرم انتهای نخم و به این ترتیب از قسمت بیرون مخمل میرم داخل، از قسمت داخلی مخمل میام بیرون. تمام دوخت من توی تمام مسیر به همین روش انجام میشه. مجدد منجقا رو داخل سوزن انداختم با یه فاصله حدودا نصف اون 5 تا منجق که میشه مثلا 3 میل جلوتر وارد کار میشم. 2 میل برمیگردم به سمت عقب. نمیخوام خیلی دوخت برجسته و فشرده و رو هم سواری داشته باشم، بنابراین فواصل رو به این صورت انتخاب میکنم. همونطور که گفتم شما میتونید به جای منجق از متریال دیگه هم برای این دوختتون استفاده بکنید. برای اینکه اتصال این اپلیکه من به لباسم به طور کامل انجام بشه، هر دفعه سوزن من از پارچه خود لباسم میره داخل و از قسمت مخملی میاد بیرون. یک طرف دوخت من داخل پارچه لباسه، طرف دیگه روی مخمل. اینجوری این اپلیکه به طور کامل و 100% دیگه روی لباس من فیکس میشه و به هیچ عنوان لبه اپلیکه من مشخص هم نیست. طبق معمول هم که کشش نخم رو باید خیلی کنترل کنم، مخصوصا روی لباسایی که پارچه نازک داره، مثل لباس خودم که از نوع کرپ هست. یک نوع کرپ هست لباسم. خیلی کشش نخ رو کنترل میکنیم که اصلا چین خوردگی به وجود نیاد روی لباسمون و همینقدر تمیز دوختمون رو باید بتونیم اجرا بکنیم. بعد از انجام دوخت دور تا دور گلم قسمت‌های خطوط داخلی و پرچم گلم رو کار میکنم. خب توی این بخش میخواستم این نکته رو بگم خدمتتون که اگر توی طرحتون یه بخشایی دارید که زاویه تیزی داره، حتما اون زاویه رو توی دوخت دور کارتون حفظ بکنید تا الگوتون به هم نریزه و کارتون با ظرافت اجرا بشه. مثلا من اینجا به قسمت نوک گلم که حالت تیزی داره رسیدم، به این صورت دوخت انجام میدم. به تصویر دقت بکنید. از اینجا که سوزن من خارج میشه باید کار رو برگردونم و قسمت مقابل رو به این صورت اجرا بکنم. برای دوخت بخش مقابل کار رو به این ترتیب توی دستم میچرخونم. دوباره از قسمت بالا باید دوخت رو انجام بدم تا برسم به نقطه شروعم. همونطور که میبینید نخ از اینجا خارج شده و من میام دوخت ساقه دوزی رو ادامه میدم. حالا این دفعه فرقی که وجود داره، من باید
به صورت آینه این کار کنم، یعنی قسمت راست گل من باید مثل آینه باشه با قسمت چپ گل من. برای همین من میام این دفعه از قسمت مخملی سوزن رو میبرم داخل و یه مقدار جلوتر از پارچه لباس سوزن رو خارج میکنم. اگر که دقت بکنید توی دوخت بخش مقابل ما عکس این کار رو انجام میدادیم و هر دفعه سوزن از قسمت پارچه وارد میشد، از مخمل خارج میشد. ببینید عزیزان، این نکات ریز باعث میشه شما دوخت ظریفتر و زیباتری داشته باشید. شاید بتونید به همون صورت که داشتید دوخت ادامه میدادید این طرف هم بدوزید، ولی من وظیفه خودم میدونم که تمام نکات رو خدمت شما ارائه بدم و بگم تا حالا انتخابش با شماست که بخواید از این نکات چقدر استفاده بکنید. پس با این روش دوخت رو ادامه میدم تا برسم به قسمت شروع گلم. توی این قسمت یه نکته دیگه هم میخوام خدمتتون بگم. وقتی که نخمون کوتاه شد به این ترتیب سوزن رو میبریم پشت کارمون. کار رو کاملا روی سطح میزمون قرار میدیم و خیلی راحت به این صورت با ایجاد حلقه، خوب دقت کنید به تصویر، یه گره میزنیم. سعی میکنیم 2 تا گره روی هم بزنیم تا کاملا پشت کارمون هم محکم باشه. بعد از اون نخمون رو میچینیم. برای شروع مجدد هم که یه سوزن رو نخ میکنیم و از قسمت حدوداً وسط دوخت قبلیمون باید سوزن رو به این ترتیب خارج بکنیم. و دیگه نکته خاصی نداره، دوختمون طبق همون چیزی که داشتیم انجام میدادیم پیش میره. فقط اینکه توی شروع یه بستم میزنیم که گره ما یه موقع از کار خارج نشه. خب عزیزای دلم، دوخت دور تا دور گل من به اتمام رسید. همونطور که میبینید رسیدم به نقطه‌ای که شروع کرده بودم. حالا توی این قسمت باید شروع کنم این خطوط داخلی گلم رو، اول این خط رو و بعد هم خط مقابلش رو به همین روش ساق دوزی دوختشون انجام بدم. پس دوخت خطوط داخلی گلمون به هم روش ساق دوزیه و هیچ نکته خاص دیگه ای وجود نداره. فقط میرسیم به قسمت دوخت پرچم که اون هم اون حالت اولیه پرچم رو با خودکار حرارتی من روی کارم به این صورت میکشم و در ادامه دوخت این قسمت رو خدمتتون توضیح میدم. برای دوخت خطوط داخلی گلم یه نکته ریزی میخواستم بهتون بگم. تفاوتش با دوخت دور این هستش که اینجا دیگه ما کاملا و دقیقا از روی خط پیش میریم. قسمتی که سوزن وارد کار میشه و قسمتی که سوزن از کار خارج میشه هر دو دقیقا روی خط هستش. تنها تفاوت دوخت قسمت های داخلی با دور تا دور گلمون دقیقا همین نکته است. اینجا میتونید قسمت پشت کار و تمیزیش رو ببینید. برای قسمت پرچم گلمون من از ملیله های سمیل استفاده کردم. این ملیله ها هم پیچ هستن، هم یه مقدار از ملیله شکسته. سایزشون بزرگتر، فکر میکنم 3 یا 4 میل هست که دقیقا اندازه عرض این پرچم گل من هست. حالا شما هر نوع دوخت یا هر نوع متریالی که داشتید میتونید استفاده بکنید. من اینجا چون این متریال رو داشتم استفاده میکردم. شما برای دوخت پرچم میتونید هر ایده‌ای که دارید رو اجرا بکنید. خب در ابتدا من میام یک تعداد ملیله رو به صورت کاملا صاف توی عرض پرچم به این ترتیب دوختشون رو انجام میدم. هر دفعه‌ای که ملیله برمیدارم از قسمت روبرو سوزن میره داخل به شکل اریب و یکم با فاصله سوزن از قسمت روبرو میاد بیرون. تصویر کاملا گویا هست، دقت کنید و تا بتونید کاملا متوجه دوخت بشید. هرچه دوخت من جلوتر میره و به قسمت بالای پرچم که باریکتر هست نزدیک میشه، سعی میکنم به این ملیله های مقدار اریب بدم و توی قسمت انتهای پرچمم بتونم اون تیزیش رو در بیارم. به این ترتیب از جایی که داره پرچم من دیگه به انتها نزدیک میشه به صورت اریب کار میکنم این ملیله ها رو. حالا شما اگه که ملیله شکسته داشتید میتونید مثلا تعداد 2 تا استفاده کنید یا از منجاق استفاده کنید یا چند تا خط عمودی اصلا در کنار هم بدوزید به عنوان پرچم گلتون. در انتها دوخت پرچم ما به این صورت کامل میشه.
خب پرچم منم به اتمام رسید. این قسمت ها صاف بود. از تقریبا وسط کارم اوری به ملیله ها شروع شد. خب آموزش بعدیمون دوخت ساقه ها هست. شما از هر دوختی که خودتون مایل باشید هم میتونید استفاده کنید. گل های بالای من سایزشون کوچیک بود. من از سنگ متری سایز 10 استفاده کردم، ولی برای گلای پایینم که بزرگتر هست از سنگ متری سایز 18 دارم استفاده میکنم که یه سایز خیلی درشتی هست. اولین کاری که برای دوخت سنگ متری برای هر جایی انجام میدیم اینه که چک کنیم نگین افتاده نداشته باشه، پیچ خوردگی نداشته باشه و کاملا صاف و سالم باشه. من دوتای اولو چیدم چون کج شده بود. حالا میایم با توجه به طرحمون سنگ متری رو شروع میکنیم به چسبوندن روی کارمون. لباس رو سعی کنید مخصوصا اگه لباستون نازکه به صورت تکلا روی میزتون قرار بدید. پشت لباس رو بزنید کنار تا یه موقع پشت لباستون چسبی نشه. کاملا لباس رو صاف پهن میکنید، صاف و صوفش میکنید و شروع میکنید اون خط ساقه یا حالا هر جایی که مایل هستی سنگ متری کار بشه رو یه مقدار در ابتدا چسب میزنید اندازه 1-2 سانت تا ابتدای سنگ رو بتونید فیکس بکنید. بعد از اون یه مقدار که خشک شد قسمت ابتدایی سنگم شروع میکنم بقیه ساقه رو به این ترتیب چسبش رو میزنم. من اینجا چون دوست داشتم که ساقم از روی برگ رد بشه، بنابراین اول باید ساقه رو اجرا کنم، بعد دوخت دور برگم رو انجام بدم. به این ترتیب خطم رو چسب میزنم، از روی برگ رد میشه و میره کاملا به قسمت پایینی شومیزم میرسه و توی قسمت پایین قطع میشه. خب بعد از اینکه ساقه ها رو چسبونیم میریم سراغ دوختشون. میایم سوزن رو به صورت جولا نخ میکنیم چون چسب خورده سنگ متری ما نیاز نیست که 4 لا باشه. شما میتونید بین این بندهای سنگ متریتون حتی موقع دوخت منجق بندازید و به این صورت دوخت رو انجام بدید. اونم خیلی دوخت جذابی میشه، ولی من اینجا ساده دوخت رو انجام میدم. به این ترتیب قسمتی که فشرده است رو دوخت رو به این صورت انجام میدم. قسمت های بالاتر که دیگه ساقه ها از هم فاصله داره دوخت رو ببینید جوری انجام میدم که سوزن پشت کارم نره و از روی لباس کار میکنم که این خیلی نکته مهمی هست. شما هر چقدر سعی کنید که دوختتون یعنی سوزنتون پشت کار نره و به این صورت از رو کار کنید، سرعت دوختتون بالاتر میره. به این ترتیب دوخت هر دو ساقه رو انجام میدیم. نیازم نیست تمام بندا بست بخوره، میتونیم یکی در میون یا حتی 2 تا در میون بستشون رو بزنیم. من برای دوخت برگم قسمت دور تا دورش رو با سنگ متری سایز 6 دوختش رو انجام دادم که ظریف‌تر هست. حالا شما با توجه به طرحتون و ابعاد طرحتون سنگتون رو بذارید ببینید کدوم براتون مناسب تر هست. خب برای شروع کار خوب به این بخش دقت کنید. ما باید لبه اپلیکمون رو یعنی دقیقاً روی مخملمون رو چسب بزنیم و سنگ متری و دور تا دور طرحمون روی مخمل نه روی پارچه، در واقع روی لباسمون نه روی مخمل رو ما میایم چسب میزنیم یک مقدار به همین صورت که توی تصویر میبینید. بعد سنگ متری که کنترل کردیم همه نگیناش سالم باشه رو میایم و روی این چسب کاری خیلی ظریفمون قرار میدیم و دور تا دور طرحمون سنگ متری رو میچسبونیم. این مرحله رو با دقت و ظرافت بسیار انجام بدید چون خیلی مهمه طرحتون به هم نریزه و دقیقاً این سنگ روی قسمت اپلیکه و قسمت مخملی کارمون به این ترتیب باید بچسبه. لب به لب هم باید بچسبه که هیچ فاصله‌ای نیفته و از قسمت خارجش مخمل اصلاً نباید دیده بشه. بعد از اینکه چسب کاری ما تموم شد دوخت سنگ متری رو هم انجام میدیم. خیلی ساده، فقط قسمت هایی که به ساقه‌ای که از وسط برگ رد شده میرسیم باید سنگ رو قطع کنیم و مجدد ادامش رو سنگ رو بچسبونیم. بعد از چسب کاری و دوخت دور برگم قسمت داخلی رو انجام میدیم. ببینید طبق نمونه من خط وسط رو با ملیل شکسته به صورت ساقه دوزی ولی یه مقدار با فاصله و تعداد ملیل شکسته بیشتر انجام دادم. برای رگ برگ ها هم باز از ملیل شکسته استفاده کردم اما به صورت بست دوزی که در ادامه این دو نوع دوخت رو براتون آموزشش رو میگم. ساقه دوزی مرکز کارم که مثل همون ساقه دوزیه که آموزشش رو دیدید، فقط من با تعداد ملیل شکسته بیشتری این کار رو انجام دادم تا کارم سریعتر هم پیش بره. برای دوخت رگ برگ ها همونطور که گفتم از بست دوزی استفاده میکنیم به این صورت که به اندازه اونجایی که قرار دوختمون انجام بشه ملیل شکسته وارد نخمون میکنیم.
روی کار نگهش میداریم و لب به لب آخرین ملیله‌ای که انداختیم به این صورت سوزن رو میبریم پشت کارمون. حالا این خط اگر یه مقدار حالت منحنی اوریبم داشت، سعی میکنیم موقع بست زدن بین ملیله شکسته ها اون حالت رو حفظ کنیم، اینجوری که سوزن رو دقیقاً از روی خطی که کشیدیم خارج میکنیم. از وسط این ملیله شکسته ها باید رد شه. هر 2-3 تا ملیله یک بار ما باید همچین بستی رو بزنیم. از قسمت روبروش دقیقاً از روی خط سوزن وارد کار میشه. مثلا برای این رگبرگ 2 تا بست بزنیم کافیه. 2-3 تا ملیله جلوتر دوباره دقیقاً همین دوخت رو من اجرا میکنم. مجدد سوزن رو از روی خط خارج میکنم. از همون قسمتی که اومدم بیرون دوباره سوزن رو میبرم داخل کارم. به همین ترتیب تمام رگبرگ هامون دوختش انجام میشه. بستوزی هم از اون دوختاییه که خیلی سریع پیش میره و خیلی کار رو راه میندازه. به این ترتیب رگبرگ هامون دوختشون رو هم انجام میدیم. کار ما به اتمام میرسه و در نهایت یک کار به این زیبایی و تمیزی داریم. شما میتونید از مخمل های با رنگ های مختلف برای لباس های مختلفتون استفاده کنید. رنگ مخمل باید متناسب با رنگ لباس باشه تا جلوه و زیبایی چند برابر باشه. یادتون باشه که متریالتون هم متناسب با رنگ بندی لباس و مخملتون انتخاب کنید.